بچه که بودم مغرور بودم. هر وقت مادرم میرفت جایی و منو با خودش نمیبرد، مثل بچه‌های دیگه پشتش گریه نمیکردم، ولی به محض اینکه میرفت میترکیدم از گریه. بزرگتر که شدم رفتنهای زیادی رو دیدم، خیلی از پیشم رفتم، چیزهای زیادی رو از دست دادم، اما هیچ وقت برای داشتنشون التماس نکردم. ولی شبای زیادی رو تو تنهایی اشک ریختم و حسرت خوردم. هنوزم همونم، برای نگه داشتن کسی یا چیزی التماس نمیکنم، فقط بی صدا میشکنم.